اگر تا به حال باقلوا نپختی پیشنهاد میکنم که حتما این روش رو امتحان کنی. پخت این باقلوا اصلا کار سختی نیست و فوق‌العاده راحته. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. میخوایم با هم یه باقلوای ترد و خوشمزه آماده کنیم که کنار یه استکان چای حسابی میچسبه. بریم که با هم درستش کنیم. قبل از هر چیز شهد این باقلوا رو آماده میکنیم. 1 لیوان آب، 1 و 1/4 لیوان شکر، چند عدد چوب دارچین کوچیک، 4 عدد هل شکسته داخل مواد میریزیم و روی حرارت ملایم قرار میدیم تا شکر ما به جوش بیاد و داخل آب حل بشه. در اول کار لازم نیست که این محلول رو هم بزنید. در آخرای کار که شکر بیشتری حل شد میتونید هم بزنید تا مابقی شکر هم داخل آب حل بشه و بعد از اینکه شروع کرد به جوشیدن حدود 10 دقیقه اجازه بدید تا با حرارت ملایم بجوشه و بعد گلاب و زعفرون رو اضافه میکنیم. مقدار زعفرون حدود 2 قاشق شربت خوری زعفرون دم کرده من اضافه کردم و بعد حدود 4 قاشق غذاخوری گلاب و 1.5 قاشق غذاخوری آب لیمو بهش زدم و بعد هم گذاشتم تا یه مقدار غلیظ‌تر بشه. بهتره که از عسل خیلی رقیق تر باشه اما مثل آب روون نباشه. بعد از اینکه شهدمون آماده شد اون رو کناری میذاریم و مابقی کار رو انجام میدیم. 100 گرم کره رو داخل ظرف میذارم و روی بخار کتری قرار میدم تا به حالت بنماری آب بشه. دقت کنید که کره روی حرارت مستقیم نباید آب کنید. بعد از اینکه کره‌مون آب شد 100 گرم مغز گردو داشتم که مغز گردو رو آسیاب میکنم. 1 قاشق چایخوری پودر هل بهش اضافه میکنم و حدود 100 گرم پودر قند. اگر دوست داشتید میتونید پودر قند رو کاهش بدید، به میزان دلخواهتون پودر قند به موادتون اضافه کنید. همه این مواد رو هم میزنم تا به صورت یک دست با هم دیگه مخلوط بشن. من از قبل خمیر باقلوا رو از داخل فریزر خارج کردم تا به دمای محیط برسه و کاملا یخزدایی بشه تا برگه های این خمیر به راحتی از همدیگه جدا بشن. من از خمیر باقلوای هومینا استفاده کردم که خمیر نسبتاً خوبیه. ظرفی رو که میخوایم داخلش باقلوا آماده کنیم رو با کره آب شده کف و دیوارهاش رو خوب چرب میکنیم. پیشنهاد میکنم که باقلوای باد بزنی رو که آموزشش رو آپلود کردم حتما ببینید. فوق‌العاده راحته و فوق‌العاده خوشمزه است. مطمئنم که اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. من خمیر باقلوا رو از 1 ساعت قبل داخل محیط آشپزخونه قرار دادم تا کاملا یخزدایی بشه. دقت کنید که ورقه های خمیر فوق‌العاده نازک هستن و خیلی سریع پاره میشن، پس باید یه مقدار با احتیاط این کار رو انجام بدید. من به اندازه ظرفم خمیر رو برش میدم، کف ظرف پهن میکنم و روی خمیر رو با کره آب شده خوب چرب میکنم. اگر تکه های از خمیر اضافه اومد اونها رو میتونید خیلی راحت لابلای این ورقه ها قرار بدید، مشکلی نداره. بعد از قرار دادن هر ورقه روی اون رو حتما باید با کره چرب کنید. ورقه های زیری به کره خیلی زیادی احتیاج نداره، اما بعد از اینکه مواد میانی رو ریختید ورقه های رویی باقلوا رو باید خیلی خوب چرب کنید. من حدود 6-7 ورقه رو به همین ترتیب لایه بندی میکنم، کره میزنم و روی همدیگه میچینم. ممنون میشم اگر آموزش‌های ما رو دوست دارید کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله پیج رو هم روشن کنید تا هر زمان ویدئوی جدید آپلود شد به شما اطلاع بده. بعد از اینکه 6-7 ورقه رو من روی هم چیدم، مواد میانی رو روی سطح خمیرم پهن میکنم. من فر رو از قبل با دمای 200 درجه کاملا داغ کردم. برای پخت خمیر هزارلا یا خمیر باقلوا باید حتما فر شما کاملا داغ شده باشه. در غیر این صورت شیرینی شما خیلی پف خوبی پیدا نمیکنه. روی موادمون رو یه مقدار کره آب شده میریزیم تا خمیرمون به مواد خیلی خوب بچسبه
و بعد لایه لایه خمیرها رو چرب میکنیم و روی همدیگه قرار میدیم. من بعد از مواد میانی حدود 5 لایه خمیر قرار دادم. باقلوام رو به شکل لوزی برش میدم. برش ها باید کاملا عمیق باشه و بعد محلی رو که برش دادید با کره آب شده یه مقدار چرب کنید و بعد هم بذارید داخل فری که از قبل گرم شده. اگر خواستید که داخل فر برقی بپزید بهتر هستش که دمای فرتون روی 180 تنظیم باشه. مدت پخت بین 35 تا 40 دقیقه هست. برای من حدود 40 دقیقه زمان برد. باید گریل پایین روشن باشه تا کاملا باقلواتون پخته بشه. زمانی که زیر شیرینی ها طلایی شد 1-2 دقیقه گریل بالا رو روشن کنید تا روی باقلواتون هم یه مقدار سرخ بشه و بعد هم از داخل فر خارج کنید. زمانی که باقلوا کاملا داغ هست، شهدی که از حرارت افتاده و به دمای محیط رسیده رو بهش اضافه کنید. شهد اگر خیلی سرد شده باشه باقلوای شما رو خمیر میکنه، پس لازم نیستش که خیلی زیاد شهدتون رو سرد کنید. بعد هم 1-2 ساعت داخل شهد استراحت بدید تا کاملا شهد رو به خودش بکشه و بعد هم آماده سرو هست. در ابتدا شاید یه مقدار به نظر بیاد که شهد زیاد هست ولی لازمه باقلواست. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. ویدیوهای جذابتر دیگه ای هم داخل کانال داریم که میتونید ببینید و استفاده کنید. تا یک آموزش دیگه با همه شما خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.